سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در 10 نوع غذا که بعد از 50 سالگی نباید مصرف بشه ویدیویی رو براتون تهیه کردیم. مسلماً حفظ سلامت بدن در کنار غذاهای خوشمزه همیشه آسان نیست و عدم مصرف این غذاها چالش برانگیزه و اگه به دنبال راهی برای حفظ سلامت خود با افزایش سن و جلوگیری از برخی از بیماری‌های رایج مثل فشار خون بالا، کلسترول یا دیابت هستید، ممکنه زمان آن رسیده که برخی از غذاهایی که در این ویدیو به آن اشاره خواهیم کرد رو از مصرف بعضی از غذاهایی که در این ویدیو به آنها اشاره خواهیم کرد اجتناب کنید. در اینجا 10 ماده و مواد غذایی که اکثر افراد بالای 50 سال باید از آن اجتناب کنند رو توضیح خواهیم داد. اولین مورد استفاده از نوشابه‌های گازداره که یکی از بدترین نوشیدنی هاست، چون حاوی مقادیر زیادی قنده که میتونه منجر به دیابت و از سایر مشکلات سلامتی بشه. نوشابه‌های گازدار همچنین حاوی اسید فسفوریکن که میتونن کلسیوم رو در استخوان‌ها از بین ببرن. اگه به طور منظم نوشابه می‌نوشید، خطر ابتلا به بیماری قلبی و سکته رو هم افزایش میده. انجمن دیابت آمریکا توصیه میکنه مصرف شکر رو به کمتر از 10% از کل کالری روزانه خود محدود کنید و این حدوداً 50 گرم برای مردان و حدود 40 گرم برای زنانه. در واقع این به این معناست که اگه روزانه 2000 کالری غذا مصرف میکنید، فقط 200 گرم آن باید از شکر تامین بشه. البته این مقدار زیاد نیست، ولی اکثر مردم به راحتی از این مقدار تجاوز میکنن و همین امر میتونه منجر به افزایش وزن بشه. در واقع این نوشابه ها مملو از مواد شیمیایی و مصنوعی پیر به نظر برسونه و جلوی رسیدن آب به پوست رو بگیره و همینطور ضرر دیگر این نوشابه ها اینه که بدن رو کم آب میکنن. اگه به دنبال جایگزین سالمتری برای نوشابه ها هستید، سعی کنید آب رو با لیمو یا لیمو ترش بنوشید. نوشابه های سالم خود رو با مخلوط کردن مقداری آب میوه واقعی درست کنید. برسیم به شماره 2. فست فود ها هستند. فست فود ها غذاهای ناسالمی هستند، اما به خصوص برای افراد بالای 50 سال بسیار مضرن و این به این علته که بدن ما با افزایش تغییر سن به مواد متفاوتی نیاز داره. متوسط یک وعده غذای فست فود میتونه بیش از 1000 کالری داشته باشه که چربی های اشباع شده و کلسترول بالایی دارن و موجب میشه شریان های شما مسدود بشه و باعث بیماری قلبی بشه. دلیل اون سدیم بالای این غذاها میباشه. در واقع سدیم فشار خون رو افزایش میده و برای افراد مسن که در حال حاضر در معرض خطر فشار خون یا کلسترول بالا هستند بسیار خطرناکه. با افزایش سن نباید فست فودها را استفاده کرد، چون فاقد مواد مغذی ضروری برای سلامتی مانند فیبر، ویتامین ها، مواد معدنی و آنتی اکسیدهای مهم از جمله میوه ها و سبزیجات تازه می باشند. شماره 3 گوشت های فرآوردی شده می باشه. گوشت های فرآوردی شده یکی از بدترین چیزهاییست که می توان مصرف کرد. اگه بالای 50 سال هستید و میخواهید سالم بمانید، گوشت های فرآوردی شده مانند هات داگ، سوسیس، کالباس، گوشت های اغذیه فروشی رو مصرف نکنید، چون اغلب سرشار از چربی اشباع شده و نمک بسیار بالایی هستند. همچنین حاوی نیترات هایی هستند که برای حفظ گوشت اضافه میشه، اما با افزایش خطر ابتلا به سرطان‌های مختلف مرتبطند. اگه به دنبال راهی برای افزایش افزودن مقداری پروتئین به رژیم غذایی خود هستید، باید از مصرف این گوشت‌ها پرهیز کنید و گزینه‌های سالمتری مانند استفاده از سینه مرغ یا ماهی جایگزین آنها کنید. همینطور سبزیجات تازه، میوه‌ها، لوبیا و سایر غلات کامل رو میتونید به وعده‌های غذایی خودتون اضافه کنید. از طرف گوشت‌های فرآوردی شده اغلب حاوی قند بالایی هم میباشند، عامل دیگری که میتونه خطر بیماری قلبی و دیابت رو بیشتر بکنه. شماره 4 استفاده از دانه‌های تصفیه شده میباشه. غلات تصفیه شده دسته دیگری از مواد غذایی هستند که باید آنها را به صورت محدود استفاده کرد. اگه بالای 50 سال دارید و میخواهید سالم بمانید، غلات تصفیه شده، آرد سفید رو که در تهیه نان، پاستا، صبحانه و سایر محصولات پخته شده استفاده می شود رو از رژیم غذایی خودتون حذف کنید، زیرا آرد تصفیه شده مواد مغذی بسیار کمی داره و مقدار زیادی
کربوهیدرات و قند رو به رژیم غذایی و خون می‌افزاید. رسیدیم به شماره 4. مصرف بیش از حد سدیمه. گرچه سدیم یک ماده معدنی است و بدن به مقدار کم به اون نیاز داره، اما سدیم بیش از حد میتونه فشار خون رو افزایش بده و شخص رو در معرض خطر بیماری قلبی و سکته قرار بده. مؤسسه پزشکی توصیه میکنه که بزرگسالان نباید بیش از 2300 میلی گرم سدیم که حدود یک قاشق چایخوری است مصرف کنند، اما اکثر آمریکایی ها بین 3400 میلی گرم تا 4700 میلی گرم سدیم و یا نمک در روز مصرف میکنند. سدیم اضافی ممکن از غذاهای فرآورده شده مانند سوپ و سبزیجات کنسرو شده، فست فودها، وعده‌های غذایی رستوران همراه با سس و غذاهای منجمد همراه با چاشنی‌های دیگر مصرف شود. بنابراین باید برای تغییر لیست غذاهای خودتون بعد از 50 سالگی تجدید نظر کنید. همینطور می توانید جایگزین‌های مناسبی همچون برنج قهوه‌ای و یا کینوا رو در رژیم غذایی خودتون بگنجانید. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً ویدیو ما رو لایک کنید، چون لایک کردن این ویدیو باعث میشه که افراد بیشتری اون رو تماشا بکنن. همینطور این ویدیو رو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید. شماره 5 محصولات لبنی با شکر اضافه شده می باشند. محصولات لبنی منبع غنی از کلسیم و پروتئینند و مواد مغذی بسیاری دارند که برای سلامت استخوان‌ها ضروریه. اما یا می‌دانستید که بسیاری از محصولات لبنی حاوی قند اضافه شده نیز هستند؟ محصولات لبنی با شکر خطر جدی برای افراد بالای 50 سال هستش. بهترین راه برای جلوگیری از این مشکل اینه که مطمئن شوید برچسب‌های مواد تشکیل دهنده محصولات لبنی رو به خوبی مطالعه کنید. اگه به هر دلیلی حجم شکر در برچسب‌های محصولات بیش از حد بود، باید استفاده از این محصولات لبنی پرهیز کنید. همچنین می توانید محصولات دیگری رو جایگزین محصولات لبنی کنید. محصولاتی همچون شیر بادام، شیر جو دوسر و شیر برنج که بدون شکر هستند و همینطور منبع بسیار عالی از کلسیم می باشند. همچنین می توانید کلسیم رو از سبزیجات برگدار تیره هم مانند اسفناج و گل کرم هم دریافت کنید و از استفاده از محصولات لبنی به دور باشید. شماره 6 اینه که باید از محصولات گوشتی که توسط غلات تصفیه شده به دست اومده خودداری کنید. مسلماً گوشت قرمز میتونه موارد خطرناکی برای افرادی که دچار فشار خون و کلسترول هستند باشه. اما بین گوشت‌های قرمز که با غلات تصفیه شده و گوشت‌های قرمزی که با علف تغذیه شدند تفاوت بسیاری وجود داره. البته گوشت قرمز با بیماری سلامتی و سرطان مرتبطه، اما تحقیقات نشان دادن که گوشت‌های قرمزی که با غلات تصفیه شده تغذیه شدند بدتر از گوشت‌هایی هستند که با علف تغذیه شدند. البته مشکل اینجاست گاوهایی که با غلات تصفیه شده تغذیه میشن همراه با آنتیبیوتیک‌ها و هورمون‌هایی که با آنها داده میشن رشد میکنن و به احتمال زیاد حاوی باکتری هستند و مواد سرطانزا رو در این مواد شیمیایی میتوان یافت. در واقع خطر ابتلا به سرطان رو هم در بدن مصرف کنندگان افزایش میده. با این حال گوشت‌های گاوهایی که با علف طبیعی تغذیه شدند کمتری دارند و این به این دلیله که گاوهایی که از رژیم غذایی طبیعی پرعلف استفاده می‌کردند دارای ویتامین آ و ای بیشتری بودند. همینطور سطح آنتی اکسیدان‌ها در مقایسه با گوشت‌های گاوهای تغذیه شده با غلات تصفیه شده بسیار متفاوت بود. بنابراین متخصصان توصیه میکنن که استفاده از گوشت گاو تغذیه شده با علف طبیعی بسیار بهتر است گاوهایی که با غلات تصفیه شده رشد میکنند. شماره 7 استفاده کمتر از غذاهای فرآورده شده کم چرب یا بدون چربی هستند. فرایندهای حذف چربی یا بدون چربی این روزها رایج شده، اما این امر ممکنه به تغذیه بدن شما کمکی نکنه. در اینجا علت اصلی این موضوع رو بررسی میکنیم، چون از اونجایی که غذاهای کم چرب فرآورده شده اغلب حاوی قند بیشتری نسبت به محصولات پرچرب هستند، همین امر باعث میشه که عامل اصلی بیماری مزمن مانند چاقی و دیابت بشن. از اونجایی که محصولات کم چرب
چرب یا بدون چرب هیچ پروتئین یا فیبری در آن وجود نداره، بنابراین بدن کالری بسیار پایینتری رو دریافت میکنه و مشکل اینجاست وقتی که چربی ها رو از پنیر و شیر جدا میکنن برخی از مهمترین مواد مغذی خودشون رو از دست میدن. به عنوان مثال پنیر و شیر سرشار از ویتامین B12، کلسیم و پتاسیم هستش، اما زمانی که این مواد از محصولات لبنی مثل پنیر و شیر جدا میشه بدن هیچ مواد مغذی رو دریافت نمیکنه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلام